دو بعد اصلی در مکتب امام بزرگوار ما بعد معنویت و بعد عقلانیت است. بعد سومی هم وجود دارد و اون بعد عدالت است. اینها را باید با هم دید. 14 قرن پس از ظہور اسلام کے 1400 سال بعد ایک عالم دین جو دینی حوزہ کا پروردہ تھا عظیم اور وسیع تحریک کی قیادت کو سنبھالتا ہے تاکہ ثابت کرے کہ اسلام 1400 سال بعد بھی انسانی معاشرے کی رہبری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، اقوام کی ضروریات کو پورا کرنے اور مشکلات کو حل کرنے کی اہلیت رکھتا ہے۔ این اسلام است که امروز اداره می‌کند مملکت را و این اسلام است که تمام افراد این مملکت را دور خودش جمع کرده است۔ امام خمینی کے تاریخی دعوے کے اس بات کی خاطر نیز اسلام کی سیاسی اور مدیریتی طاقت کی اساس کیا ہے؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے کہ مکتب امام خمینی میں غور و فکر کیا جائے، یعنی امام خمینی کے نظریات اور ان کی عملی سیرت سے آشنائی لازمی ہے۔ گہرا غور و فکر کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ سطحی تصورات کے بالعکس مکتب امام خمینی میں عقلانیت اصلی محور ہے۔ اولین نمونه همین گزینش مردم سالاری برای نظام سیاسی کشور بود. تکیه به آراء مردم، انتخاب مردم سالاری یکی از مظاهر روشن عقلانیت امام در مکتب حیات بخش و نجات بخش او بود۔ در حقیقت امام خمینی دینی عوامی راج کے نظام پر انحصار کرتے ہوئے اسے اسلامی جمہوریہ کی اصل بنیاد قرار دے کر اسلام کی ذاتی عقلانیت کو دیگر رائج انسانی و معاشرتی سیاسی نظاموں کے سامنے پیش کر رہے تھے۔ وہ بتا رہے تھے کہ کوئی بھی سیاسی نظام اور آزادی کا دعویٰ کرنے والا نظام عوام کی رائے کو نظر انداز کر کے اسلامی نہیں کہلا سکتا۔ انتخابات دست مردم است۔ رئیس جمهور و نخست وزیر با اون رعیتی که در کشاورزی کار میکند و اون بازاری که در بازار کار میکند راجع به انتخابات یک جور هستند، علی‌السواء. یعنی رئیس جمهور یک رأی دارد، نخست وزیر هم یک رأی دارد و اون کشاورزی که در دوردست افتادگان این کشور است اون هم یک رأی دارد، رأیشون فرقی با هم ندارد و هم مسئول هستند. ملت ما و بیدار بشن، جوانهای ما توجه داشته باشن به این که آمریکا با سرنیزه نمیاد به میدان شما، با قلم میاد به میدان شما، با قوای انتظامی نمیاد به اینجا، با اون اشخاصی که دارد به میدان ما. اینها رو باید توجه بهش داشته باشیم. یک نمونه دیگر از عقلانیت امام و تکیه او به خرد و هوشمندی عبارت است از سرسختی او در مقابله با دشمن مهاجم، عدم انعطاف او. امام به دشمن اعتماد نکرد. عقلانیت امام و اون خرد پخته قوام یافته این مرد الهی او را به این نتیجه رساند که در مقابل دشمن کمترین انعطاف و کمترین عقب نشینی و کمترین نرمش به پیشروی دشمن می انجامد۔ معاشرتی شناخت اور قومی مفادات کی پہچان کے بعد امام خمینی نے اس ملک کو قوم کی طرف دست دراز کرنے والوں کے ساتھ مقابلے کو اسلامی جمہوری کے اہم کاموں اور اصولوں میں قرار دیا، اس لیے کہ قومی مفادات کے حصول میں ہر کوشش اور ہر شخص اس عاقلانہ اصول کی پابندی کرے
उन्हें याद रहे कि तसल्लुत कायम करने के ख्वाहिशमंद दुश्मनों के साथ मुकाबला करना और उनके सामने पायदारी और इस्तिकामत करना ही कौमी मफादात के हुसूल और मुल्क की तरक्की का वाहिद रास्ता है। از قراری که شنیدم رئیس جمهور آمریکا گفته است که ایران ما را تحقیر کرد، این اول کار است. ایران تا آخر شما را تحقیر خواهد کرد. इमाम खुमैनी कबीर की अमेरिका और दूसरे मुस्तकबिरों को मुखातिब करके बार बार ऐसी गुफ्तगू मकतब इमाम खुमैनी में अक़लानियत की राहों को ज्यादा वाज़ेह करती है। جوان‌ها مطمئن باشند که امریکا هیچ غلطی نمیتوند بکند. بی خود صحبت این که اگر دخالت نظامی، مگه امریکا میتوند دخالت نظامی در این مملکت بکند؟ امکان براش نداره. तारीखी शवाहिद के मुताबिक अमेरिका के मुकाबले में इमाम खुमैनी का अक्लमंदी के साथ डट जाना, बिलखसूस शैतान बुजुर्ग की तरफ से इक़्तिसादी पाबंदियों के मौके पर इमाम का ये रवैया अपने उरूज पर था। रूहुल्लाह अपनी तमाम तर ज़राफ़तों और लताफ़तों के बावजूद एक तजुर्बाकार अस्करी सिपहसालार की मानंद व्हाइट हाउस को निशाने पर लेते हैं। ما دنبال این نیستیم که آمریکا برای ما کار بکند. ما امریکا را زیر پا میگذاریم در این امور. نمیگذاریم که دخالت در امور ما بکنند. نمیگذاریم کسی دیگه هم دخالت بر ما بکند. بخواندم اگر چنانچه هجمه بکنن، ما نمیگذاریم اینا از طیارهاشون پیاده بشن، چتربازاشون رو بین هوا میکشیم، از بین میبریم. مگه اونها میتوانن به این کسی بکنن؟ یک مظهر دیگر عقلانیت امام تزریق روح اعتماد به نفس و خود اتکایی در ملت بود. این شعار ما میتوانیم را امام بزرگوار در اعماق جان این ملت قرار داد. این یکی از مظاهر مهم عقلانیت امام بزرگوار بود. जामिया शनासी में मकतब इमाम खुमैनी की अक़लानी पहलू माशरती मसाइल को हल करते हुए नजर आते हैं। ईरानी कौम की सलाहियत और काबिलियत पर मजबूत ईमान रखते हुए इमाम खुमैनी बगैर थकावट के मैदान में मौजूद हैं, ताकि कौम के अज़हान व अफकार से मगरिब के मुकाबले में एहसास हक़ारत को ख़त्म कर दें। और हम कर सकते हैं कि जज्बा व एहसास को ईरानी कौम के दिलो दिमाग में रासिख कर दें। पासदारान इनक़लाब इस्लामी की तरफ से 160 किलोमीटर मार करने वाले मिसाइल का कामयाब तजुर्बा। شما خودتون جوانهایی هستید که میتوانید همه کارها را انجام بدید. مخترعین ما میتوانند در سطح بالا اختراع بکنند. مبتکرین ما میتوانند در سطح بالا ابتکار کنند، به شرط اینکه اعتماد به نفس خودشون داشته باشند و معتقد بشن به این که میتوانیم. یک مظهر دیگر تدوین قانون اساسی بود. خبرگان ملت را از طریق انتخابات امام مأمور کرد که قانون اساسی را تدوین کنند. شکل دهی و تحکیم एक मजबूत सियासी निज़ाम की तश्कील आइन की तदवीन के बगैर मुमकिन नहीं है। इमाम खुमैनी ने अपने गहरे और अक़ल पर मबनी दर्क नीज़ अपनी बेमिसाल फ़हम व फ़िरासत की बिना पर इस अहम ज़रूरत को महसूस किया और इस्लामी इनक़लाब की कामयाबी के पहले साल ही आइन की तदवीन का हुक्म दे दिया। ज़िद्द इनक़लाब मग़रिब ज़दा अनासिर और मिली मजहबी तहरीकों की तरफ से मुसलसल और पोशीदा खिलाफ वर्जियाँ भी कहीं छोटी नज़र आती हैं कि इमाम खुमैनी के इस बड़े हदफ के रास्ते में रुकावट बन सकें। میگفتن جمهوری اسلامی لازم نیست، جمهوری یا جمهوری دموکراتیک اونجا رو شکست. بعد صحبت از قانون اساسی شد، خواستن نگذارن این قانون اساسی اصلش نوشته بشه. اینجا هی ایراد میگرفتن، در رای دادن هم کارشکنی میکردن. اینقدر تبلیغات کردن که یک دسته از برادرهای ما قهر کردن. معذالک 90% رای دادید. یک دموکراسی به اصطلاح اونها، حالا ما با اسلام نمیگیم،
یه دموکراسی دو آتشه، یعنی 2 دفعه به رأی عمومی گذاشتن. 1 دفعه خبرگان را خود ملت تعیین کرد، 1 دفعه بعد از این که خبرگان تعیین شدند و به رأی ملت تعیین شدند، خود قانون را رأی ملت تصویب کرد. در عالم یه همچین دموکراسی ما نداریم. از جمله مسائلی که مظهر عقلانیت امام بزرگوار بود این بود که به مردم تفهیم کرد امام که آنها صاحب و مالک این کشورند، مملکت صاحب دارد. این حرف رو در دوران حکومت‌های استبدادی بر زبان جاری می‌کردن که آقا مملکت صاحب داره. مرادشون از صاحب مملکت دیکتاتورها و مستبدینی بودند که بر کشور حکمرانی می‌کردند. امام به مردم تفهیم کرد که مملکت صاحب دارد و صاحب مملکت خود مردم هستند. عقلانیت پرشکوه امام خمینی. हुकूमत, सियासत और माशरे के लिए इमाम खुमैनी के बहुत से पुरशकूह फरामीन पाए जाते हैं, लेकिन बेशक इनका इस हकीकत पर गहरा एतक़ाद कि कौम इस मुल्क और मुमलिकत की हकीकी वारिस और मालिक है, रूह खुदा की अक़लानियत का खूबसूरत तरीन जलवा है। امروز به حمدالله همه ملت ما الا بعض مفسدینی که تابع ابرقدرت ها هستند این کشور را از خودشان میدانند و دولت را از خودشون میدانند و همه قوای مسلح را از خودشون میدانند و همه کسانی که در رأس کارها هستند از خودشون میدانند. از این جهت اون فشارهایی که بر این مملکت وارد دارد میشد تحمل میکنند. सच्ची शख्सियत और इनकी हकीकतें कभी भी गुमराह कुन और वहम व गुमान पर मबनी ख्यालात और बयानात से बच नहीं सकीं। गुज़िश्ता 3 दिहाइयों में रूनमा होने वाले वाक़यात के नशीब फराज में मकतब इमाम खुमैनी और इस मकतब की हकीकी अक़लानियत भी इन गुमराह कुन हमलात का निशाना बनी है, जबकि मकतब रूहुल्लाह की हकीकत इससे कहीं ज़्यादा रोशन है कि इस पर ऐसी फिजा का खौफ तारी हो जाए। मकतब इमाम खुमैनी से गलत मफहूम लेना आम तौर पर मगरिब ज़दा अफराद में पाया जाता है कि जो कोशिश कर रहे हैं कि अमरीका के सामने झुक जाने को किसी थ्योरी के साथ सही करार दें। इमाम खुमैनी इस तबके के साथ बहुत से शिकवे करते हैं। ما تا آمدیم مغز این آقایون را از غرق زدگی خارج کنیم، پشت 8 ما شاید باشد بیشتر این کار. من نمیدونم آقایون از غرب چی دیدن. غرب همین است که شما ملاحظه میکنید که اینطور جنایات میکنن. اگر کسی بخواهد به وسیله عقلگرایی بی تقوایی به خرج بده در مقابل دشمن وابستگی به وجود بیاورد، این انحراف است، این خیانت است. اون عقلانیتی که در مکتب امام بزرگوار ما هست اقتضا نمیکنه که در مقابل دشمن ما از خدعه او غافل بشیم، از کید او غافل بشیم، از نقشه عمیق او غافل بشیم، به او اعتماد کنیم، در مقابل او کوتاه بیاییم. هرچه که در مقابل دشمن انسان کوتاه بیاد، پشتوانه عظیم معنوی در درون کشور و درون ملت را از دست خواهد داد.